ما فراتر از یک صنف درسی به آموزش ادامه می دهیم. برای آموزش بیشتر چینل ما را سابسکرایب نموده و با دوستانتان شریک نمایید. Hello everyone, welcome back to Let's Learn English. Today again we are with an important title. We are talking about persons, one of the most important titles in learning English. Most specifically if you want to learn narration, so it is very important to learn persons. خب دوستان عزیز، باز هم با یک مبحث بسیار مهم در خدمت شما هستیم که عبارت از اشخاص است که اهمیت خیلی خاصی داره در بخش نقل قول و در اسپیکینگ، بسیار شما رو کمک میکنه و یک از اجزای بسیار مهم زبان انگلیسی است. Okay, let's talk about persons. خب کلمه persons یا اشخاص شاید بر شما یک کم گیج کننده باشه و یا که ببینین که چطور اشخاص در گرامر چه ربطی داره. خب قسمی که میدونین که در هر زبانی ما دارای سه شخص می باشیم. So we have three people or three persons in English language. So we have the first person, شخص اول یا the first person, second person, شخص دوم و third person، شخص سوم. خب این اشخاص در واقع نام‌های دیگه هم داره. مثلا first person یا شخص اول را ما به زبان انگلیسی برش میگیم speaker, someone who speaks، یا متکلم، کسی که صحبت میکنه، او رو برش میگیم شخص اول. شخص دوم we say that listener یا شنونده، یا به زبان فارسی برش میگیم مخاطب یا شخص دوم. و شخص سوم برش میگیم someone we talk about، کسی که در موردش صحبت میکنیم عبارت از شخص سوم است و در زبان دری ما و شما غایب میگیم برش. خب در واقع این سه شخص از جمله کسایی هستن که در کانورسیشن یا در بحث نقش بازی میکنه که شخص اول و شخص دوم کسایی هستن که در بحث خیلی مهم است، کسی که صحبت میکنه و کسی که شنونده است. و شخص سوم در واقع همون کسی است که اصل تایتل یا اصل بحث روی از متمرکز است، یا یک شخص است و یا یک شی است. خب حالا میایم اشخاص را تقسیم بندی میکنیم در پارامترهای متفاوت. مثلا شخص اول و دوم سوم ما در رابطه با پارامتر مثلا subject pronoun بحث میکنیم. subject pronoun طوری که شما در ویدیوهای قبلی subject را خواندین که subject در واقع انجام دهنده عمل است. What is subject is the doer of an action. But what is subject pronoun? ضمایر فاعلی چی است؟ subject pronoun is exactly used instead of subject. بجای فاعل استفاده میشه و ما تقسیم بندی میکنیم در واقع ضمایر فاعلی را نظر به اشخاص. For example, we classify our persons into two categories. ما اشخاص را به دو گروه تقسیم میکنیم. singular و plural. singular یعنی مفرد، plural جمع. singular مفرد، جمع مفرد، جمع، که هر یکی از این اشخاص به دو کاتگوری تقسیم میشه. مثلا شخص اول یا اسپیکر ما یا متکلم ما اگر سابجکت پروناون باشه میشه چی؟ I. سابجکت پروناونی که متکلم باشه چی است؟ I. و جمع سابجکت پروناون ما شخص اولش میشه چی؟ We. I یعنی من. For example, I'm speaking and you're listening, so I'm the speaker. I'm the first person, I'm one. If for example, I and for example one of my friends, for example I and Ali, we work together, at that time we use we. If it is more than one person, we use what? We. Another person, شخص دومی که دربارش صحبت میکنیم چی است؟ listener یا شنونده است که شنونده در واقع هم سینگولار داره و پلورال که هر دویش به یک شکل نوشته میشه. you شما. اگر یک نفر باشه میگیم شما، اگر چندین نفر باشه هم باز میگیم شما. Okay? So you and you. Another one, third person, someone or something that we talk about it, we also divide it into two categories. Singular ones, شخص غایب یا شخص سوم ما به دو بخش تقسیم میکنیم. singular یا مثلا مفرد که مفردش اگر مذکر باشه میگیم he، اگر مؤنث باشه میگیم she و اگر بیجان یا حیوان باشه میگیم چی؟ it.
و شخص سوم جمعش میشه چی؟ دی. خب کاربرد اینا چی هستن؟ ضمایر فاعلی یا سابجکت پرونام در کجا استفاده میشه و چی کاربرد داره؟ خب گفتیم که به جای سابجکت استفاده میشه، کننده عمل هستن و از تکرار یک اسم جلوگیری میکنن. مثلا اگر بگیم که ابراهیمی teaches you, we can say that he teaches you. Or for example, if we talk about wife of the president, okay, Bibi Gul for example. Bibi Gul is the wife of the president, so we can say she is a wife of the president, or she is, for example, what? Gani's wife. And if we say, for example, the red marker is beautiful, the red marker is beautiful. یعنی مارکر سرخ زیباست. If I say a subject or a pronoun instead of this, I will say that it is a beautiful marker. It is a beautiful marker. خب پارامتر دیگه ای که ما در بخش اشخاص روش بحث میکنیم در واقع چی هسته؟ Object pronouns هسته. Object pronoun. Object pronouns یا ضمایر مفعولی. خب در ویدیوهای قبلی شما object فهمیدین. You studied that what is an object. ما خواندیم که object is the receiver of an action. یعنی گیرنده عمل برش میگیم؟ object میگیم. در اینجا object pronoun رو میخونیم. object pronoun در واقع جاگزینی برای object است. جاگزینی برای object چی است؟ object pronoun. It is used instead of an object. Instead of what? An object. در زبان دری ما یک چیز داریم به نام من را، شما را، آن مرد را، احمد را، ما را، شما را. شما شاید کنفیوز شوین. خب من خو یاد دارم که من مثلا میشه I, we, you, they. اینا چی هستن؟ مثلا اینا داریم. همین کلمه را از کجا کنیم؟ را. در واقع را در خود کلمه نهفته است. در کلمه در object pronoun در خودش نهفته است. به طور مثال اگه بگم من را میگم چی؟ می. شخص اول را چی میگیم؟ می. For example, you see me. You شخص اول شما انجام دهین عمل هستین. see فعل است. می من را، شما من را میبینید. You see me. You see me. ما را میشه چی؟ as. For example, a large number of people see us. A large number of people see us. یعنی تعداد زیادی از مردم ما را میبیند. ما میشه we. ما را میشه چی؟ as. خب شما را یک نفر را باز میشه you و چندین نفر هم باشه باز میشه you. به طور مثال I teach you. I من انجام دهنده عمل، teach تدریس کردن، و شما که گیرنده عمل میشین چی؟ you. I teach you. اگر 50 نفر یا 100 نفر مثلا در سیم نشسته باشه، باز هم ما برش چی میگیم؟ باز میگیم I see you or I teach you or I like you. Okay? Do you know we have a very famous sentence? I love you. I is subject, love is verb, and you is what? You is object pronoun. This is subject, this is verb, this is what? Object pronoun. Is that clear? So this is hard, this is not love. Suppose that it is like that, okay? So, subject, verb, object pronoun, okay? Instead of you, for example, if there was anybody that you loved. خب سوم شخصی که ما دربارش بحث میکنیم چی هسته؟ object pronoun هایی که شخص سوم باشه. مثلا اگر بگیم آن مرد را میگیم him. آن مرد را. For example, I saw my old friend. I saw my old friend. من دوست قدیمی خود را دیدم. او دوست قدیمی ما از دوستان بودن که یک پسر بود دیگه. بس چی میگیم بجاش؟ I saw him. I saw him. نمیگیم که I saw she یا he. Instead of that, what do we use? We use object pronoun. I saw him. و اگر یک خانم باشه باز میگیم آن خانم را. For example, most of the time when I give this example, the students are laughing or they say that, sir, they're dirty mind, okay? When I say I love her, I love her, then all the students are starting laughing about that. They think that this her is somebody else. So it's clear, I love her. So in here, I is subject, love is the verb, and her is my mom. Don't be dirty mind, okay? So I love her, I love my mom, maybe I love my wife, okay? So I love my wife, maybe you like or you love your girlfriend. So same is the case. Another one,
the thing that we are talking. اشیا، اگر در مورد اشیا صحبت کنیم بازم کلمه it استفاده میشه. it. مثلا بگیم که I for example I catch the marker or I hold the marker. I hold the marker. بجای اینکه بگم I hold the marker میگیم I hold it. I hold it. یا it خودش چی میشه در واقع؟ object pronoun برای اشیای بیجان یا حیوان. مثلا I saw the dog. I saw the dog. Then I say I for example what? I grabbed it. I grabbed it. و ما چی؟ گرفتم. دیگه چی هست؟ they. they اگر بگوییم آنها را، مثلا یک گروهی از کسایی باشه که از سرک داره میشه، شما بگیم من آنها را دیدم. من آنها را دیدم. میگیم I saw them. I saw what? them. ما نمیتونیم بگیم I saw they. میگیم I saw them. به طور مثال شما کتاباتون رو جمع میکنین سر میز میمونین، باز میگین که I collected them. I collected them. یعنی من آنها را جمع آوری کردم. So collect در واقع جمع آوری میشه و them امو object pronoun ما میشه که برای جمع از چی استفاده شده؟ از کتاب ها یا در واقع امو object pronoun است. خب نقش اساسی و بسیار مهم را اشخاص بازی میکنه. باز هم براتون میگم که first person شخص اول کسی که صحبت میکنه در کنورسیشن، شخص دوم کسی است که ما او را در واقع مخاطب قرار میدیم، شنونده است، و شخص سوم در واقع همون کسی و یا چیزی است که درباره صحبت میکنیم. خب thanks for watching. That was persons, and we will continue the remaining part of the persons in another video. Don't forget to like and subscribe or try to activate the bell. Okay. دوستان عزیز تشکر از اینکه ویدیو رو تماشا کردید. سابسکرایب کردن یادتان نروه و با دوستانتان شریک بسازین. باقی مانده بخشی اشخاص را در ویدیوی بعدی برای شما تشریح میکنیم. Have a great time.